بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله. خسته نباشی قربان سلامتی. میخواستم با آقای انصاری صحبت کنم. دارید با من صحبت میکنید، بفرمایید. خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ من از سوئیس زنگ میزنم، مهرانم. مهران برادر عزیز، بفرمایید. آقای انصاری جون، این رافضیا که اسم حضرت علی رو خراب میکنن، حضرت علی الان خیلی از دست اینا نگرانه. مطمئنم اگر بشنوه و بفهمه الان از دست اینا خیلی ناراحته. اینا میخوان، این رافضیا میخوان این دنیا رو که ازمون گرفتن تو ایران. خلاصه مملکت ایران که خوشی ندارن، خوبی ندارن، دل خوشی ندارن، میخوان اون دنیا رو ازمون بگیرن. هدفشون اینه، هدف دیگه ای ندارن. اصلا تبلیغ دین اسلام اینجوری نیست. حضرت علی رو انقدر بزرگ کردن بالاتر از خدا. خدا شاید من اصلا نمیتونم این حرف رو بزنم، انقدر ناراحت میشم که مثلا میگن علی خدا، مالک زمین و آسمان. نمیشه اینجوری. من کلا نظرم اینه که اینا، این رافضیان، خلاصه این دنیا، ما که ایران مملکتمونه، افتاده دستشون. این دنیا رو ازمون گرفتن. حداقل رحم کنن که اون دنیامون ازمون چیز نگیرن. بخوان که بگن حضرت علی از خدا بزرگتره، نمیشه. پیغمبر از خدا بزرگتره، هر پیغمبری. نمیشه. آدم باید اسم خدا رو صدا بزنه، بگه یا الله، از او یاری به طلبه. من نظرم اینه. درست، کاملا درست میفرمایید، کاملا درست میفرمایید. خلاصه ببخشید من مزاحم شدم. خیلی از برنامه‌تون خیلی خیلی ممنونم که زحمت میکشین. تشکر از شما. ممنونم. تشکر از شما. خداحافظ شما. خدا نگهدارتون. سخنان آقا مهران برادر عزیز و بزرگوار از سوئیس واقعا حرفای جالبی است. دقیقاً الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم در سوره حج آیه 11 در مورد همین مشرکین و کفار، منافقین که اینها تا قیامت ادامه دارن، یعنی این آیات وقتی حالت اینا رو بیان میکنه، اینا وجه مشترک دارن همه مشرکین. میگه که و من الناس من یعبد الله علی حرف، از میان مردم کسانی هستند که خدا را با تردید و با ایمان ضعیف و سست میپرستند. میگن ما خدا پرستیم، ما مسلمانیم، ما ایمان داریم، ما شیعه علی هستیم. اینا همش حرفه، اینا همش ادعاست. ایمان ندارن، اون ایمان حقیقی. و ما قدر الله حق قدره، الله را اون طوری که باید شاید نشناختن قدر الله سبحانه و تعالی رو در مورد اینا صدق میکنه. در آخر آیه خیلی جالب میگه همین حرفی که آقا مهران گفتن، خسر الدنیا والآخره، زیانکار دنیا و آخرت. در دنیا که حالتشون رو دارید میبینید، خوار و ذلیل در نزد مردم. امروز منفورترین انسان‌ها در نزد ملت ایران کیه؟ آخوند شیعه. منفورترین انسان در نزد ملت مالیزی کیه؟ آخوندهای شیعه که همشون رو اخراج کردن و مذهب شیعه رو اصلا ممنوع کردن در اونجا. در سنگال منفورترین انسان‌ها کیه؟ آخوند رافضی. در نیجریه منفورترین انسان کیه؟ آخوند رافضی شیعه. در عربستان، در یمن، در کویت، در امارات، در تاجیکستان همین روافض خبیثی که در اونجا هستن، مثل عبدالله محقق و نمیدونم فلان علان، به اندازه اینها پست و رذل هستن که نفاقشون به حدی رسیده که جرئت نمیکنن بگن که ما شیعه هستیم، چون میدونن که اگر بگن شیعه هستیم یا شیعه شدیم، مردم شریف تاجیکستان اینها رو با لنگ کفش و با چوب و با کلوخ و با سنگ امرایی خواهند کرد در کوچه و خیابان. به خاطر همین چی میگه؟ کارشناس علوم اسلامی حنفی هستیم. دروغ میگن، رافضی هستن. همون بلایی رو که سر ملت عراق و سوریه و یمن و دیگر کشورها آوردن، همون بلا رو میخوان سر ملت تاجیکستان بیارن. اما چی هستن؟
پنهان میکنن حقیقت خود. اذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا و اذا خلوا الى شیاطینهم قالوا انا معكم. وقتی که با ملت تاجیکستان روبرو میشن، بله ما حنفی هستیم، ما مسلمانیم، وقتی که میرن قم در کنفرانس های اونا شرکت میکنن میشن یک رافضی تمام عیار. آیه بعدی این سوره خیلی جالب است، آیه 12 در مورد این کسایی که و من الناس من یعبد الله علی حرف و خسر الدنیا و الاخره هستن. اینها کیا هستن؟ احمد جان اگر نشون بدی. یدعو میخواند من دون الله، به غیر از الله سبحانه و تعالی، به جای الله سبحانه و تعالی کسانی را میخواند که ما لا یضره و ما لا ینفعه، کسانی که نه ضرر بهش میرسانند نه سودی براش میرسانند. خسر الدنیا و الاخره شد دیگه. صبح تا شام به دنبال زیارت و قبر و فلان و علان به سر و کله خودشون میزنن، قمه میزنن، خودشون در و داغون میکنن، زنجیر میزنن، سینه میزنن، خاکمالی و گلمالی میکنن، 1001 شرک و کفر و خرافات دیگر رو انجام میدن در این دنیایی که الله سبحانه و تعالی میگه که از این نعمتهای دنیا استفاده بکنید. اینها خسر دنیا شدن. چطور؟ همین دنیا شده براشون عذاب. 360 روز سال رو شما ببینید، در این 360 روز حداقل 300 روز این عزاداری و به سر کله زدن است، غم و اندوه هست برای اینها. به جایی که به دنبال قرآن برن، به دنبال سنت رسول الله، به دنبال اقوال صحیح ائمه اهل بیت برن، به دنبال این خزعبلات و خرافات سرگردان. آخرتشون چی است؟ زحمت کشیدن، به سر کله خودشون زدن، این همه راه ها رفتن، پیاده به این زیارت برو، پیاده به اون زیارت برو. در آخرت چی است؟ هباء منثورا. هیچ، مثل گرد و خاکی که در هوا پراکنده بشه. هیچ چیزی ثوابی براشون نیست، هیچ اجری براشون نیست. الله سبحانه و تعالی میگه یدعو، این خسر الدنیا و الاخره کیا هستن؟ یدعو من دون الله ما لا یضره و ما لا ینفعه، یعنی به غیر از الله سبحانه و تعالی کسانی را میخوانن که نه به اینها ضرر میتونن برسونن نه نفعی به اینها میتونن برسونن. این چی است این کاری که اینا انجام میدن؟ ذلک هو الضلال البعید، این گمراهی دور است. گمراهی دور. الله سبحانه و تعالی میگه که ما نزدیکتریم به تو از شارگ گردنی، از شارگ گردن به تو نزدیکتریم، اما اینها اینو ول میکنن، کیلومترها راه میرن به کجا؟ به اون گمراهی دور، به قبر فلان امام، به خاطر شرک ورزیدن به الله سبحانه و تعالی پولشونو میدن، زحمتشونو میکشن، اما در آخرت چی میشن؟ هم در دنیا خسارت و هم در آخرت خسر الدنیا و الاخره. Oh